ای آوچه جان بعد سرت پیر شدم، از غوصه بی آوچگی دلگیر شدم. معنای مسافری سفر کرده بودم، در خانه خود به تو مسافر شدم. مادرم نیست که او درد مرا گوش کند، غم و ارمان مرا بشنیده آغوش کند. بر من گریه کند همچو باران بهار، سوزش قلب مرا پاشیده خاموش کند.